بزنم، وقتش آتیششون بزنم. داره خون میچه که از اشتهای قلم، با اینکه کلی جادوگر رو فرستادین تو سرم. این زمینا باید پس بگیریم تا بسازیم هدف. همه تو حالت عادی انگاری که تا میزدن. شاید هر کجا باشیم با گله یه نظامی طرف. همه دارن واسه امنیتشون سلاح میخرن، شبا رو پشت بوم عدالت و صدا میزنن که هر قربانی اسارتای جنایی نشن. خون داری میدیم و زندانی سیاسی همش رو نوت اعتصابیم و شده بیکاری شرف. چون که مثل شما نمیخوریم ابیابی لجن، اگه جز وطنمون کاری داریم میندازیم عقب. توف بخوای مالی که خمشه تو رو مالا که روزی 100 دفعه دروغی دستش رو قرآن. یه چیزایی رو نمیشه بعدش بشه جبران. یهو میبینی که همه شرف و ارزش افتاد. این همه جنگیدیم تا برسیم به اینجا، به خدا که خیلی بدتر فلسطین ایران. بیشتر 44 سال تو نفرین سیاس مدام یه دیو جدید در دل دیو دیگه میاد. اسامیمونو بشکافی میرسی به قیام. دیگه مردم جنازه‌هاتونو تیکه تیکه میخوان. دیگه نمیتونین قایم بشین زیر ریشه زیاد. همه دنیا دیدنتون و این زیر نویس نمیخواد. منم نمیکشی ذهنم اونقدر، وقتی خودکارو دستم گرفتم شعرم اومد. روح و روان ندارم و مونده فکرم اون برس میکنم. دیگه نمیشه زمانو بگذرونم، ولی نور و امیدی تابیده به درونم که تو تاریکیم عدالت جاریشه رو زبونم. این انتخاب بین آزادی و نبودن، ما تو جنگیم جو و جای خالی بهونم. از مردم استفاده کردیم به نفع خودتون، اگه شیرم باشین این بار تو تله موش دونتون. سرنگون رختون برا شیطون ظلمتون، بچه گشا در اومده همه جور کوهتون. تو هر گوشه ی میدون یه رستم زده بیرون، شیر زن و مردای زندانی محکمن و پیروز. شکنجه تو اعتصاب مصمم و بیجون، یکی دیگر رو نیاریم به جاش منظم و میزون. الان چه داستانی از آزادی مهمتره؟ اینا جلادن و فکر نکن را داری پشت سرت، چون مدام تو فکر ساخت تانکای گنده تره. تو جنگ میآفرینه با شاهای دور و برش. همین الان به سمت هر آبادی شعله بره، میخوام بکشن تا اگه باشی متوسط. ما جز خودمون نمیشیم به جایی متبرک، با اینکه شاشم نمونده به ناچاری بخورمش. حق نداریم قانون بذاریم با دین، میخوایم هر کیو روی منبره بندازیم پایین. کسی به ما نمیتونه بگه چرا اینجایین، چرا این همه نفرت از جمهوری اسلامی داریم. باید تو دنیای دیجیتالی بشیم آنالوگ، بشیم پارادویس. خیلی واضحه ببین بالا رو سر چیه. اینا میخوام بمب بندازن رو بمب گم کنیم همو بیفتیم تو دوه ماراتون. منم نمیکشی ذهنم اونقدر، وقتی خودکارو دستم گرفتم شعرم اومد. روح و روان ندارم و مونده فکرم اون برس میکنم. دیگه نمیشه زمانو بگذرونم، ولی نور و امیدی تابیده به درونم که تو تاریکیم عدالت جاریشه رو زبونم. این انتخاب بین آزادی و نبودن، ما تو جنگیم جو و جای خالی بهونه است. منم نمیکشی ذهنم اونقدر، وقتی خودکارو دستم گرفتم شعرم اومد. روح و روان ندارم و مونده فکرم اون برس میکنم. دیگه نمیشه زمانو بگذرونم، ولی نور و امیدی تابیده به درونم که تو تاریکیم عدالت